راجع به مردم صحبت کنیم. لذا واقعا مردم درون محکم، مرز محکم، بیرونم استمراره و دور تک ما همچنان ادامه داره. یه پیام دارم به خانواده های اونهایی که گوششون به اینترنشناله، اونهایی که به هر دلیل رسانه ما رو گوش نمیدن. پدر مادرها، 2 دقیقه، پسر شما، دختر شما گوش نمیده، تقصیر ما نیست. هر کسی امروز تو خاک ایران نغمه ای از حلقومش بیرون بیاد که به دشمن هم نوایی کنه، اون زیر پاش تلاویو، کلش هم نتانیاهوه. حکم تیر او صادر شده. به این صراحت کسی به شما صحبت نکرده. ما دوست نداریم فرزند شما کشته بشه، چون فرزند شما جاهله، فرزند شما غافله، چون هم میهن ما هست. دوست نداریم. البته بچه‌هات کنترل کنین، فرزندانتون این رو رو کنترل کنین. مردم ما ما اینجا دیگه اگر کسی به خواست دشمن بیاد، اون رو ما معترض غیره نمیبینیم، اون رو ما دشمن میبینیم و آنی میکنیم که با دشمن میکنیم، برخورد میکنیم که با دشمن میکنیم. همه بچه های ما دست به ماشه آمادن در حراست از انقلابشون، در حمایت از مردمشون و میهنشون. ما جانمون رو فدای میهنمون میکنیم، جانمون رو فدای مردم میهنمون میکنیم و جانمون رو فدای مکتبی میکنیم که این میهن و این مردم رو اینجوری پرورش داد و کار کرد. لذا در این بخش هم بچه های ما شبانه روز در خیابون ها مستقرن. چندین وقت هست بچه های ما بدن عزیزشون رو با اسفالت خیابون ها، با موانع در مرز روشن میکنن و آشنا میکنن و این را هم برای خودشون افتخار میدونن و عبادت میدونن. بازرسی گذاشتن تیراندازی میکنن. و جمله دوم خطاب به لیبرالا، غربگراها، عاشقای صهیونیسم و استکبار، دوستدارای طفالی نجستر از نجس پهلوی ملعون. خاک بر سر اونی که تو کشور خودش بخواد خیانت بکنه به کیان ملت. بدبخت بیچاره، تو هر جایگاهی که هستی، از یک آدم عادی مثل من که خیال خام به سرته، تا اونی که ممکنه روابطی داره، دست بده به سونایی داره، کاری از دستش برمیاد بکنه. من انقلابیم، من حرفم را صریح میزنم، قربون وجود نازنین آقا خامنه‌ای رضوان الله علیه. این حرف اوست. وایسادین. غبار فتنه که خوابید به قول محسن چاووشی، یقتون رو خواهیم گرفت، دونه دونتون رو. الان داره این اتفاق میفته. مصادره اموال که چیزی نیست، ننتون رو به اعضاتون مینشونه. اونایی که الان خیال خام دارید و فکر میکنید شلوغ شده و باید یه کاری کرد، اینم برای شماها، چه در داخل چه در خارج. ببرید بفرستید بره برای هر کی که دوست داره اینا رو بشنوه. خدا نگهدار.